نمبر 14 چه کافرانه قمار حیات می بازی که با زمان بسازی به خود نمی سازی دیگر به مدرسه های حرم نمی بینم دل جنید و نگاه غزالی و رازی با حکم مفتی اعظم که فطرت ازلی است بدین ساوا حرام است کار شهبازی ہما فقیه ازل گفت جر شاهی را با آسما گراوی با زمین نپردازی منم که توبه نکردم ز فاش گویی ها ز بیم ای که به سلطان کنند غمازی به دست ما نه سمرقند و نه بخارایی است دعا بگوز فقیران به ترک شیرازی